بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با افتخار یک برنامه دیگر از مجموعه برنامه شقایق رو تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی میکنیم. به رسم ادب بلکه به تبعیت از رسول هدایت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم بهترین سلام ها رو تقدیم حضور شما بزرگواران میکنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در آموزه های دینی و در راهنمودهای قرآن و سنت با کلیات و کلیدواژه‌هایی برای رهیابی به مسیر درست در ابعاد مختلف زندگی خودمون روبرو هستیم و میبینیم که در قرآن کریم و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین به صورتی فراگیر راهنمودهایی بیان شده که هر کدوم از اونها در هر یک از ابعاد زندگی ما میتونه یک نقش کلی اساسی و ریشه‌ای داشته باشه و از این جمله در نحوه زندگی و تعامل رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین با خانواده‌شون هست. همزیستی با اعضای خانواده و تعاملی که در الگوی هدایت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین می‌بینیم انسان مسلمان رو از الگو برداری از سایرین بی‌نیاز میکنه و بلکه از اونجایی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بهترین فرد و بهترین شخص در نحوه تعامل با اعضای خانواده‌شون بودند، این حقیقت رو برای ما روشن و نمایان میسازد که برای دستیابی به یک زندگی خوشبخت و سعادتمندانه باید از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین الگو برداری بکنیم. همون بزرگواری که ارزش‌های اخلاقی و التزام و پایبندی به اون رو صفت و ویژگی مؤمنینی برشمردند که از ایمان کاملتری برخوردار هستند و بیان فرمودند که کاملترین مؤمنان از نظر ایمان اون کسانی هستند که اخلاق بهتری دارند. همون بزرگواری که بیان فرمودند که بهترین افراد اون کسانی هستند که بهترین تعامل رو با خانواده‌شون دارند و ما می‌بینیم وقتی که گزینه‌ها و موارد مختلف عملکرد اخلاقی و رفتاری رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو در نظام خانوادگیشون به عنوان خانواده الگو مورد بررسی قرار میدیم، مشاهده میکنیم که به حق زندگی رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین به عنوان یکی از افراد بشر و البته الگوی هدایت و پیام‌آور پیام الهی بهترین و کاملترین الگوی زندگانی برای هر آن کسی است که به دنبال سعادت و رستگاری و البته خوشبختی و احساس سعادت در نظام خانوادگی خودش هست. محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین همان چراغ درخشان و فروزان در مسیر راه کسانی است که میخوان این راه رو به سلامت و به درستی و بر راه و در راه طی بکنند و از این راه به در و خارج نشند و در زندگی نیز همین گونه است، چون رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین به عنوان فردی از افراد بشر با اون مقام و جایگاه خاص و ویژه‌ای که به عنوان نبی و پیام‌آور الهی دارند در نقش‌های گوناگون خانوادگی ظاهر شدند، انجام وظیفه کردند، به عنوان الگو سازی کردند و الگوی ماندگار از خود برای ما به یادگار گذاشتند. به این خاطر برای اینکه در مسائل مختلف زندگانی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو الگوی خودمون قرار بدیم، شایسته و بایسته است که نگاهی هرچند کوتاه و گذرا
ولو نیم نگاهی به نحوه تعامل رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با همسرانشون داشته باشیم. اینکه چگونه رفتاری با همسران خودشون داشتند، چگونه رفتاری با فرزندان خودشون داشتند، چگونه رفتاری با اهل بیت خودشون داشتند. همون اهل بیتی که معنا و مفهوم اون ابتدا بنابر آنچه که در آیات مبارکه سوره مبارکه احزاب میاد همسران ایشون رو در بر میگیره و سپس فرزندان ایشون رو، و به طور کلی از اهل بیتی سخن میگه که اهل بیتی مبارک هستند. همون کسانی که الله متعال در آیات متعدد سوره مبارکه احزاب اونها رو مورد خطاب قرار میده، فضایل اونها رو، مسئولیت های اونها رو، جایگاه اونها رو و حساسیت جایگاه اونها رو برمیشمره. لستن کاحد من النساء، و بیان میکنه که هم از فضایل و جایگاه خاصی برخوردار هستید و هم جایگاه شما به عنوان همسران رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین از جایگاه و حساسیت خاصی برخوردار هست. و در همین آیات، در ضمن این آیات، در شرح وظایف اونها و بیان جایگاه و موقعیت اونها بیان میکنه که انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا. خانواده پاک رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، همسران ایشون و فرزندان ایشون و کسانی که به دعای ایشون علاوه بر اون معنا و مفهوم اهل بیت در این ضمن می‌گنجیدند، به دعای ایشون از این فضیلت برخوردار شدند، برای ما الگویی قرار گرفتند که نگاهی به زندگی اینها این حقیقت رو برای ما برمنا میکنه، آشکار میکنه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین به راستی برای هر آن کس که به الله و آخرت ایمان داره الگوست، به ویژه در نظام خانوادگی و نحوه تعامل با اعضای خانواده. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. برای شما در رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم الگویی بس خوب و سرمشقی بس نیکو وجود داره که با الگو برداری از او میتونید راه خودتون رو در دنیا بیابید و در این راه و مسیر به سعادت و رستگاری ابدی در آخرت دست پیدا بکنید. انسان مؤمن در نظام خانوادگی خودش احساس رضایت و احساس سعادتمندی میکنه، چون باور او، رویکرد اعتقادی و رفتاری او، تعامل او با اعضای خانواده، رفتاری که با اعضای خانوادهش داره و رفتاری که از اعضای خانواده خودش میبینه و تعاملاتی که از اعضای خانواده خودش مشاهده میکنه و در این روابط دو طرفه آنچه که از خلقیات و رفتارها تقدیم خانواده‌اش میکنه و آنچه که از این خلقیات و رفتارها از خانواده خودش دریافت میکنه مبتنی بر راهنمودهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هست. و چرا احساس رضایت نکنه وقتی که زندگی او ترتیب یافته و سامان یافته بر اساس زندگی و حیاتی است که بهترین نوع زندگی و حیات شمرده میشه، حیات و زندگانی نبوی و اون تعامل تماما خوشایند، سنجیده، حکیمانه بر اساس اخلاق بزرگ و سترگی که با اعضای خانواده‌شون داشتند. و انک لعلی خلق عظیم. از یاد نبریم که در رابطه با الگوی تعاملات خانوادگی داریم درباره شخصیتی سخن میگیم که پروردگار هستی الله متعال از او، از اخلاق او تحت عنوان اخلاق سترگ و بزرگ یاد فرموده. رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین. و انک لعلی خلق عظیم. تو بر اخلاقی بس سترگ و بزرگ قرار داری. و زمانی که از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها درباره اخلاق رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم سوال میشه، میفرماد که کان خلقه القرآن. اخلاق رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قرآن بود.
آنگونه که در قرآن کریم هم می‌بینیم و گفتیم و اشاره کردیم که الله متعال از اخلاق اون بزرگوار به عنوان اخلاق سترگ و بزرگ یاد میکنه. برای اینکه در این رابطه به یک جمع‌بندی برسیم، میتونیم این آیه قرآنی رو که الله متعال میفرماد و انک لعلی خلق عظیم و این اثر ام المؤمنین عایشه صدیقه رو که کان خلقه القرآن رو در کنار هم قرار بدیم و این طور نتیجه گیری بکنیم برای اینکه بتونیم الگوی دقیق، درست و بی عیب و نقصی از نظر کاملترین رفتارها و اخلاق بشناسیم و از او الگو برداری بکنیم، باید نگاه ما به قرآن و همچنین نگاه ما به سنت باشه که این میشه الگو برداری از شخص رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین. در ابتدای برنامه خدمت شما بزرگواران عرض کردم که ما در ابعاد مختلف زندگانی خودمون با کلیدواژه‌ها و راهنمودهای کلی و البته تماما هدایت بخشی در ابعاد زندگی خودمون، در ابعاد مختلف زندگی خودمون در قرآن کریم و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین می‌بینیم که هر یک از این راهنمودها میتونه نقش و اثر خودش رو در جای جای زندگی ما و البته در نظام خانوادگی ما داشته باشه. از جمله این راهنمودها آیه 59 سوره مبارکه نساء هست. یک نظام خانوادگی مانند هر نظام اجتماعی ممکنه که با چالش‌ها و اختلاف نظرهایی و با اختلاف سلیقه‌هایی مواجه بشه، اما اگر هر یک از اعضای این خانواده مسلمان به عنوان مسلمان راهنمود الهی برای حل اختلافات و مشکلات خودشون رو در دستور کار خودشون قرار بدن و به جد و به راستی به دنبال حل اختلاف و نزدیکی به یکدیگر و تفاهم با یکدیگر باشند، مشکلات اونها برطرف میشه و بلکه این صفت و این ویژگی که به مرجع حل اختلاف مراجعه بکنند جزو صفات و ویژگی های اهل ایمان هست. ضمن این که در آیه 59 سوره مبارکه نساء که البته به معنا و مفهوم اون خواهیم پرداخت و صرفاً بهش اشاره کردم، اگر نگاه بکنیم علاوه بر مرجع حل اختلاف در زمان بروز اختلاف که معرفی میشه و صفت و ویژگی اهل ایمان شمرده میشه، یک راهنمود دیگر هم وجود داره در کنار دیگر نکات ارزشمندی که در این آیه کریمه هست. اجازه میخوام آیه رو خدمت شما بخونم. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. ای کسانی که ایمان آوردید. خطاب به اهل ایمان هست. اگر اهل ایمان هستید، لازمه ایمان این دستوری است و عمل به این دستوری است که الله متعال خطاب به شما بیان می‌فرماید. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله، از الله اطاعت بکنید. این لازمه ایمان هست که انسان اطاعت و فرمان برداری از الله متعال رو سرلوحه کار خودش در زندگی قرار بده. و اطیعوا الرسول، و از رسول اطاعت بکنید و در ضمن اطاعت از الله و رسول بیان می‌فرماید و اولی الامر منکم، از صاحبان امورتان. در یک نظام اجتماعی از زمامدار و ولی امر اطاعت در چارچوب اطاعت از الله و رسول واجب هست. یک نظام خانوادگی دارای ولی و سرپرستی است که در قرآن کریم بیان شده که مردان سرپرست خانواده هستند به خاطر اون موقعیت و البته مسئولیتی که بهشون داده شده. همین آیه سراسر هدایت بخش که راهنمودی اساسی و کلی برای حفظ همبستگی و انسجام اجتماعی در خودش داره که باید در چارچوب اطاعت از الله و اطاعت از رسول از زمامداران اطاعت کرد، در رابطه با نظام خانوادگی هم معنا و مفهوم پیدا میکنه که زمامدار امور خانواده مرد هست و مرد بنابر مسئولیت هایی که به او داده شده باید به حل و فصل مشکلات خانوادگی بپردازه و البته اوست
که در مسیر ساماندهی نظام خانوادگی خودش چه بسا با دیگر اعضای خانواده دچار اختلاف بشه و این امری است طبیعی. اما از اونجایی که بروز اختلاف امری است طبیعی، الله متعال میفرماد فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. اگر دچار اختلاف شدید، اگر دچار تنازع شدید، اون رو به الله و رسول برگردونید، به کتاب خدا، به سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، اگر به الله و آخرت ایمان دارید. لذا مرد مؤمن و زن مؤمنی که به الله و آخرت ایمان داره و در نظام خانوادگی خودش دچار اختلاف میشه، اولین اقدام و گامی که برمیداره، اگر با قصد و اراده اصلاح و رفع مشکلات باشه، مشکلات او برطرف میشه و اون اقدام و اون حرکت و اون گامی که برمیداره مراجعه به کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هست. یعنی استسلام داره، فرمانبرداری داره در برابر آنچه که الله متعال در قرآن کریم از حقوق و وظایف در رابطه با هر یک از اعضای یک خانواده مسلمان بیان فرموده، به عنوان مرد، به عنوان زن، به عنوان فرزند، به عنوان هر یک از والدین این فرزند. در نظام خانوادگی راهنمودها در قرآن کریم و در سنت نبوی واضح و روشن است و ما در یک دایره موضوعی و کلی قرار میگیریم که برای این منظور باید از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین الگو برداری بکنیم. اون بزرگوار الگوی هر انسان مؤمن و مسلمانی است که به الله و آخرت ایمان داره و الله رو یاد میکنه. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه در همه ابعاد زندگی، چون اخلاق اون بزرگوار قرآن بود، چون اون بزرگوار به فرموده الله متعال و انک لعلی خلق عظیم بر اخلاق سترگ و بزرگی قرار داشت و اون بزرگوار در رفتار با اعضای خانواده خودش بهترین بود. و این فقط یک بخش موضوع هست که در زمان بروز اختلاف تاکید کردیم که میتونیم از اون بزرگوار الگو برداری بکنیم که این شرط ایمان است. اما الگو برداری از اون بزرگوار به ما کمک میکنه که حتی از بروز اختلافات هم جلوگیری بکنیم. یعنی الگو برداری از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در نظام خانوادگی همه ابعاد زندگی ما رو در بر میگیره و البته باید بگیم که توفیق از سوی الله متعال هست. این توفیق رو از الله متعال خواهانیم. ممنونم که تا پایان برنامه با ما همراه بودید. الله نگهدارتون.